امروز خیلی خوشگل به نظر میرسی. وگرنه توی لباس یونیفرم و عکس شناسنامه دخترها مثل جن میمونن. واقعا؟ در ضمن باید بهت بگم من شناسنامه ندارم. شناسنامه نداری یا خودت نخواستی؟ راستش برای این دارم میگم که چون برای عقد باید شناسنامه داشته باشی. به نظرت خیلی زود این حرفا پیش نکشیدی؟ کسی که دیر کنه اون وقت بهش مشکوک میشن. بی خیال سفارش بده، اینجا غذای خوبی داره. ببخشین. من گرسنم نیست. در ضمن این چیزا با یه تلفن میاد خونمون. اوه، تو خیلی پول داری. هستم. رامی رسول احمد دختر یه آدم بینامونشون نیست.